گل سرخم چرا پژمرده حالی؟ بیا قسمت کنیم دردی که داری، بیا قسمت کنیم بیشش بمندی که تو کوچک دلی طاقت نداری. درخت غم و جانم کرده ریشه، و درگاه خدا نالم همیشه. رفیقان قدر یکدیگر بدانید، اجل سنگ است و آدم مثل شیشه. اگر یار مرا دیدی به خلوت، بگو ای بی وفا ای بی مروت. گریبانم ز دست چاک چاک است، نخواهم دوخت تا روز قیامت. هر آن کس عاشق است از جان نترسد، یقین از بند و از زندان نترسد. دلی عاشق بود گرگی گرسنه، که گور از هیهی چوپان نترسد. بمیرم تا تو چشم تر نبینی، شرار آه پر آذر نبینی. چنان در آتش عشقت بسوزم که از من رنگ خاکستر نبینی. ز دست دیده و دل هر دو فریاد، هر آنچه دیده بیند دل کند یاد. بسازم خنجر نیشش ز فولاد، زنم بر دیده چون دل گردد آزاد. بهار آمد به صحرا و در و دشت، جوانی هم بهار بود و بگذشت. سر قبر جوانان لاله رویه، دمی که مهوشان آیند به گلگشت. دل دیرم خریدار محبت، کز او گرم است بازار محبت. لباس بافتم بر قامت دل، ز پود محنت و تار محبت. شب سرما و سنگستان و موم است، قدح از دست مو افتید و نشکست. نگه دارندش نیکو نگه دار، وگرنه صد قدح نفتاده بشکست. دو زلفانت بود تار ربابم، چه می خواهی از این حال خرابم. تو که با مو سری یاری نداری، چرا در نیمه شب آیی به خوابم. سیاهی دو چشمانت مرا کشت، درازی دو زلفانت مرا کشت. به قتلم حاجتی تیر و کمان نیست، همی ابرو و مژگانت مرا کشت. به قبرستان گذر کردم کم و بیش، بدیدم قبر دولتمند و درویش. نه درویش بی کفن در خواب رفته، نه دولتمند برده یک کفن بیش. مگر شیر و پلنگی ای دل ای دل، به مو دایم به جنگی ای دل ای دل. اگر دستم فتی خونت بریجم، ببینم تا چه رنگی ای دل ای دل.